یه درمان فوق‌العاده برای تسکین درد مفاصل و آرتروز بدون محدودیت سنی. این ویدیو مخصوص شماست. سلام دوستان، بخشی هستم، تکنولوژیست جراحی و محقق سبک زندگی سالم و امروز درباره آرتروز و روماتیسم مفصلی مخصوصا در انگشتان دست و پا صحبت می‌کنم. در طب نوین آرتروز و روماتیسم درمان قطعی ندارن. داروهایی هم که تجویز میشن کورتون هستند و سیستم ایمنی بدن رو سرکوب میکنن و به طور مقطعی درد رو تسکین میدن. به خاطر همین ما میریم سراغ طب سنتی و تجربه پزشکان طب سنتی از بیمارانی که با روش‌های اصولی و ساده و البته علمی درمان شدن. نکاتی که خواهم گفت برای افرادی که پادرد و کمردرد دارن هم مفید هست و میتونن استفاده کنن. لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. اول ببینیم اصلا روماتیسم و آرتروز چی هستن. هر دوی این بیماری غضروف و مفاصل هست، با این تفاوت که روماتیسم یک بیماری اتوایمون یا خود ایمنی هست، یعنی سیستم ایمنی بدن بر علیه بافت‌ها و اندام‌های خودی بدن واکنش ایجاد میکنه و باعث بیماری میشه. اما آرتروز بیماری هستش که مربوط به خشکی مفاصل و دهیدراته بودن یا خشکی و کم آبی بدن هستش. هر دوشون باعث تخریب تدریجی غضروف و تغییر شکل مفاصل و به تبع اون استخوان‌ها میشن، تا جایی که گاهی افراد نمیتونن چیز رو بردارن یا به راحتی راه برن. اما نکته جالب امیدوار کننده این که هر دوی این بیماری ها و درد مفاصل با طب سنتی قابل درمان و تسکین است. 3 دلیل اصلی برای بروز آرتروز و روماتیسم وجود داره که 2 تاشون مربوط به داخل بدنه، یه عامل خارجی هم وجود داره. عامل اول اسیدی بودن بدنه. زمانی که pH بدن اسیدی بشه زمینه ساز تخریب غضروف‌ها خواهد بود. حالا بدن چجوری اسیدی میشه؟ با خوردن سردی‌های زیاد مثل لبنیات، ترشیجات، گوشت مرغ ماشینی، چای و البته نوشابه زیاد. اینها که گفتم باید طی دوره درمان که حدوداً بین 1 تا 3 ماه طول میکشه به طور کامل حذف بشن که اگر رعایت کنید این اصول رو، هم ماه اول 50% دردهاتون تسکین پیدا میکنه. دلیل دوم افزایش سن و سالمندی هستش، باعث کاهش خاصیت الاستیسیته غضروف‌ها و تخریب اونها میشه و آرتروز بروز میده. یا البته در قسمت درمان ها عرض خواهم کرد این عزیزان چه چیزهایی رو مصرف بکنن تا از بروز مشکلات جلوگیری بشه. و اما دلیل سوم اضافه وزن و چاقی هستش. کم تحرکی، تغذیه ناسالم باعث چاقی میشه و فشار زیادی به مفاصل و به تبع اونها به استخوان‌ها وارد میکنه و باعث آسیب غضروف‌ها مخصوصا در ناحیه کمر و زانو میشه. عزیزان، آرتروز و روماتیسم بیماری غیر قابل درمان در طب نوین هست و ما میخوایم با طب سنتی دردها رو التیام بدیم. لطفاً با لایک و سابسکرایب ما رو همراهی و حمایت کنید تا به درمان‌های سنتی بپردازیم. نکته اول درمان این که ورودی‌های تغذیه بدنتون مهم هستن و طی دوره درمان 1 تا 3 ماهی که عرض کردم، علاوه بر این که یک سری موارد رو ممنوع و حذف می‌کنیم، اینکه چه چیزی می‌خوریم هم مهم هست. ببینید ترشیجات، ماست، گوشت مرغ ماشینی، چای زیاد، نوشابه زیاد، اینهایی که محیط و داخلی بدن رو اسیدی می‌کنن رو باید کاملا حذف و به جای اونها جایگزین‌هایی که عرض می‌کنم رو استفاده کنید. دمنوش‌های با تب گرم رو میتونید به جای چای نوشابه استفاده کنید. دمنوش مثلا دارچین و زنجبیل و میخک که برای روماتیسم عالی هستن. تجربه هم ثابت شده شما اگه به مدت 3 هفته چای رو کاملا حذف کنید، درد مفاصل بسیار کاهش پیدا میکنه. یک دمنوش دیگه هم که در طب اروپایی بسیار معروف هست برای کاهش التهابات مفصلی استفاده میشه، شامل 1 قاشق چایخوری گل همیشه بهار هست، 1 قاشق چایخوری رزماری هست و 2 فنجان آب جوش. اگر خواستید برای تمدار شدنش هم 1 قاشق چایخوری عسل اضافه کنید و با هم دیگه ترکیب و اجازه بدید 10 تا 15 دقیقه دم بکشه. روزی 1 تا 2 فنجان میل کنید. خواص فوق‌العاده‌ای داره برای مفاصل بدن. یه دمنوش دیگه جوشانده کندر و میخک هستش. اینها رو با هم دیگه بجوشونید، مثلا برای تمدار شدنش 1 مقدار عسل اضافه کنید که برای آرتروز بسیار مفید هست، به شرطی که هر روز ازش استفاده کنید. اما در وعده شام از مواد غذایی که تب گرم دارن مثل کنجد و شیره انگور استفاده کنید.
افراد دیابتی یک قاشق غذاخوری تو آب حل کنن و میل کنن. افراد غیر دیابتی میتونن 2 تا 3 قاشق هم استفاده کنن، هیچ ایرادی هم نداره. خاصیت قلیایی به بدن میده و اون اسیدیته بدن رو، یک عامل برای بروز آرتروز هست، رو از بین میبره. این عزیزان میتونن از خرما و گوشت گوسفند هم که گرمی هست استفاده بکنن. همچنین این عزیزان صبحها توصیه میکنم پودر دارچین و زنجبیل رو میل کنن. 1 ماه این کار رو انجام بدید، خود به خود شاهد تغییراتی در میزان درد و علائم روماتیسم و آرتروز خواهید بود. درباره لبنیات هم یک نکته عرض کنم، این که شیر و دوغ و ماست برای استخوان‌ها و مفاصل افرادی که آرتروز و روماتیسم دارن اصلا مناسب نیست و دردشون رو بیشتر میکنه. اما جایگزین مناسبش چی هست؟ شیر بادام، شیر سویا و غلات کامل مثل جو 2 سر هست. همچنین سبزیجاتی مثل کلم بروکلی، کلم پیچ استفاده کنند. کنجد و بادام هم بیشتر استفاده کنن که کمبود مواد مغذی و کلسیم بدنشون رو جبران کنن و مشکلی براشون پیش نیاد، چون لبنیات استفاده نمی‌کنن. یک دلیل دیگه هم گفتیم برای بروز آرتروز افزایش سن هست. غضروف‌ها با افزایش سن به مرور تقریب میشن و خاصیت الاستیسیته خودشون رو از دست میدن. پس بدن نیاز به ژلاتین طبیعی داره. جوشونده آب قلم، مخصوصا جوشونده پای مرغ رو توصیه می‌کنم حتما مصرف کنید. دوستان پای مرغ سرشار از مواد مغذی هست، حالت ژله‌ای داره. اگه بجوشه روزی 3 تا 4 قاشق غذاخوری میل کنید، میتونید داخل غذاها بریزید و فوق‌العاده هست برای ترمیم مفاصل و غضروف‌های ترمیم شده. در جوانان هم توصیه می‌کنم برای جلوگیری از بروز احتمالی آرتروز و روماتیسم استفاده کنند و محدودیت سنی هم نداره، همه میتونن استفاده کنن با خیال راحت. زردچوبه یکی از ادویه‌های معروفی هستش که به خاطر خاصیت ضد التهابی و آنتی اکسیدانش برای بهبود عملکرد مفاصل و کاهش سفتی اونها استفاده‌های فراوانی داره. ماده فعالی به نام کرکومین داره که به عنوان یک ترکیب قوی در کاهش التهاب و درد در شرایطی مثل آرتروز و روماتیسم شناخته میشه و البته توصیه میکنیم زردچوبه رو همراه با فلفل سیاه ترکیب کنید و میل کنید، چون فلفل سیاه ماده‌ای به نام پپرین داره که باعث افزایش جذب بهتر کرکومین موجود در زردچوبه میشه و خواصش رو افزایش میده. اما از میوه ها هم گیلاس دقیقا همین نقش رو در کاهش التهابات مفاصلی داره. حتما این میوه رو هم به فراوانی استفاده کنید. و اما 2 تا ترکیب سنتی برای تسکین درد مفاصل، یکیش ترکیب روغن زیتون و سرکه سیب هستش، به این صورت که 2 قاشق غذاخوری روغن زیتون رو با 1 قاشق غذاخوری سرکه سیب مخلوط کنید و به آرامی روی مفاصل دردناک بمالید. روزانه چند مرتبه هم میتونید این کار رو انجام بدید. سرکه سیب خاصیت ضد التهابی قوی داره. با ماساژی که میدید به بهبود گردش خون و کاهش درد مفصلی خیلی کمک میکنه. روغن زیتون هم چربی‌های سالم و آنتی اکسیدان زیادی داره، به کاهش التهاب و درد در مفاصل کمک میکنه. و ترکیب بعدی ترکیب روغن سیاه‌دانه هست با مقدار کمی زنجبیل. اینها رو روی مفاصل به آرامی ماساژ بدید، با یه نایلون بپوشونید و اجازه بدید 1 شب تا صبح بمونه. باعث تسکین بسیار زیاده درد آرتروز خواهد شد. میتونید در ناحیه دست و پا و زانو هم به طور کامل و خیلی راحت استفاده کنید. دوستان ما 3 تا دلیل برای بروز آرتروز گفتیم و دلیل سوممون افزایش وزن و چاقی بود با تغذیه سالم و ورزش اصولی. البته کاهش وزن رو اگر داشته باشید، هر 1 کیلو که از وزنتون کم میشه معادل 4 کیلو وزنی هستش که از روی زانوهاتون برداشته میشه. فشاری که به مفاصل و غضروف‌ها وارد میشه از روشون برداشته میشه و روز به روز شاهد بهبود عملکرد و کاهش درد در مفاصلتون خواهید بود. همراهان عزیزم متشکرم از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً با لایک و سابسکرایبتون ما رو حمایت کنید و به دوستانتون معرفی کنید. سالم و تندرست باشید. خدا نگهدار.